خب در خدمتتونم. استاد من میخوام اول از فرماندهی مغز شروع کنم. ناصر مقدمجو. چون که به نظر من تو این 20 سالی که من دارم خیاطی میکنم مشکل اصلیم از این فرماندهی مغزه، مخصوصا بعد اینی که سال 94 یه بار ورشکست شدم، بعد اون افسردگی شدید و اینجور چیزا. سال 94 وگرنه رشته تحصیلیم خیاطی بود. از 16 سالگی خیاطی میکردم تا سال 94. الانم 36 سالم. وقتی که سال 94 ورشکست شدم باعث شد که مثلا حتی اینقدر حالم بد باشه بیمارستانم بستری شدم 2 ماه. چقدر بود ورشکستگی؟ در حدی بود که یه کارگاهی رو زدم بعد مثلا 8-9 سال که خیاطی میکردم برای مثلا مزدیدوزی. چند تا چرخ داشتی؟ 5 تا. 5 تا کرده چرخ. 5 تا داشتم که چند نفرم بودن با هم کار میکردن. وقتی دیدم نمیتونم در بیارم نمیکشه، وقتی جمع شد دیگه نتونستم جایی رو بگیرم. بعد جمع کردی بدهی داشتی؟ بدهی داشتم. بگم ما بازاریا مثلا زیر بودی؟ زیر اون سال 94 شاید در حد مثلا 10 تومن اینا شد. 10 تومن. آره. بدهکار شدی؟ بدهکار شدم. من از این ناراحت شدم که دیگه جمع کردم. وقتی که جمع کردم از این خیلی به هم ریختم. وقتی که مثلا مریضم شدم بعد اون دیگه خیلی بدتر شد. ببین چه کار خوبی کردی اومدی مشاوره. خب چون الان من توی حالا فضای مجازی خیلی ها میان سمتم، هزار نفر میان پیام میدن که کمک میخوایم، بعد خودشون پیام میدن میخوایم تولید بزنیم، میخوایم مزدیدوزی کنیم، میخوایم پارچه بخریم خورد کنیم، الگو آماده میخوایم و امثال اینها. خب و من باید خیلی انرژی بذارم تا بهشون بگم آقا اشتباه میکنید. وقتی میگم اشتباه میکنید میگن چرا اشتباه میکنی؟ اگه اشتباهه چرا فلانی داره میگه این کارو بکن؟ درست. فلانی کیه؟ فلانی که تو عمرش اصلا تولیدی انجام نداده. تا حالا یه شب با استرس چک پاس کردن نخوابیده. فلانی که دارن میگن یه همچین شخصیه. خب کلمات زرد استفاده میکنه و بیشتر با جملات انگیزشی کارشو جلو میبره. حالا بحث من اینجا فقط فضای مجازی و الواقعی این آدمایی که اشتباه راهنمایی میکنن نیست. ما تو زندگی شخصیمون هم این آدما زیاد داریم. تو زندگی شخصیمون یه موقع میبینی مادر، یه موقع پدر، یه موقع برادر، یه موقع دوست، یه موقع میبینی مثلا همسایه، اینا جو میدن با آدم. حیف توئه، بی برو این کارو بکن. اون شیطان درونت که به کنار، اون شیطان درون که 24 ساعته داره رو مغز ما رژه میره و ما رو به سمتی میبره که نباید برید. طبق تحقیقاتی که شده در طول شبانه روز بیش از، در حالت طبیعی، بیش از 800,000 فکر از تو مغز یک انسان عبور میکنه. درست. خب یعنی چند برابر اتوبان تهران کرج که ماشین از توش میاد میره، فکر از تو کله ما در طول روز میاد میره. حالا کدومشو شما بگیری و انجامش بدی، اون میشه زندگی شما رو میسازه. فرمانده مغزی که داری میگی دقیقاً من میخوام این رو بتونی کنترل بکنی که افکار زیادی خودت برای خودت میسازی و بیشتر از اون دیگران برای تو میسازن. عوامل بیرونی بسیار زیاد رو شما تاثیر داره. حالا استاد من خودم از صبح تا شب در حال فکر کردنم به مشکلات مالی، به مشکلات اینی که نمیتونم چیزی رو آموزش ببینم. مثلا میام آموزش ببینم همش خوابم میگیره. اصلا وقتی که دارم مثلا یه فایل آموزشی رو میذارم گوش بدم همش مثلا داره فکرای دیگه میاد تو ذهنم که یاد نمیگیرم، نمیفهمم. اینا واسه چی اینجوریه؟ اینا ترفندای ذهنه. ذهن میخواد شما رو کنترل کنه، میاد حواستو پرت میکنه به سمتی که
راحت تره. یعنی که شما بار رو ذهنت نذاری، میگه آقا من زیاد وقت ندارم، حوصله ندارم کار بکنم، انقدر تمرکز نده به من، به خاطر همین میاد فکرتو میبره جای دیگه. مثلا داری آموزش نگاه میکنی، یهو یادت میفته باید چای بخوری، یهو یادت میفته فلان پست رو تو اینستاگرام ندیدم، یهو یادت میفته من مثلا بانشان یه پیازی هم سرخ بکنم، یه غذایی هم حالا بپزم. دقیقا کسی که بلد فکر بکنه اینا رو کنترل میکنه. حالا ذهن میاد تا یه جایی جلو میاد که میگه بذار بخوابونم اینو، دقیقا این باید بخوابه، این دیگه به هیچ صراطی مستقیم نیست، هر کاریش میکنم باز داره فکر میکنه، باز داره بار میذاره رو دوش من، بس این ببرم ساعت خلسه. خب که این اتفاق پشت فرمون رانندگی هم خیلی میفته. اینجور موقع شما باید تغییر فیزیکی داشته باشی، خون تو بدن در جریان بیفته، انرژی نیاد پایین. شما چند مدت که این کارو بکنی ذهنت متوجه میشه که از این مسیر دیگه نمیتونه شما رو از راه به در بکنه، میره سراغ روش‌های دیگه ای. خب مثلا الان من بعد 10 دقیقه یه ربع دیگه ذهنم خسته میشه، دیگه نمیتونم چیزی رو یاد بگیرم، فوری خوابم میگیره. خب شما یه ربع، ببین اینا همش به برنامه‌ریزی نیاز داره. خب شما میدونی سر یه ربع خوابت میگیره، دقیقاً تایم بذار، 1 ربع آموزش ببین، بله 3 دقیقه یا 5 دقیقه یه کار مشخص دیگه ای انجام بده. خب مثلا همون رفتن چیزی خوردن کار مشخص میشه؟ اگر شما تو 5 دقیقه ببندی شده. آها. اگه مشخص نباشه که مثلا برم رو 20 دقیقه نیم ساعت. آفرین. و رشته کلام از دست در میره. ببین تو ورزش اینجوریه، اونایی که میرن باشگاه بازی میکنن هیچی هم نمیشن، هیچ رشدی هم اتفاق نمیفته، یه ست جلو بازو میزنن، ست بعدی میبینی با 7 نفر 8 نفر شوخی کردن، درست رفتن یه موزی هم خوردن تو بوفه باشگاه، بعد دوباره برگشتن میبینی 20 دقیقه گذشت، بعد دوباره یه ست دیگه. این اصلا هیچ اتفاقی نمیفته، درست از هیچ فشاری نه. اون اصل اول ورزش وقتی شما میخوای یک عضله رو رشد بدی، میگه آقا شما عضله رو تحریک کن، خستش کن. وقتی این کار رو انجام میدی خون، گردش خون تو اون ناحیه زیاد میشه. خون چی رو با خودش میاره؟ پروتئین میاره، کربوهیدرات میاره، ویتامین میاره، خیلی چیزا رو با خودش میاره. بعد هی به اون عضله غذا میرسونه. وقتی شما یه ست جلو بازو میزنی این تحریک میشه، خون توش جمع میشه، ولش میکنی، نیم ساعت بعد این کارو میکنی، این دیگه نتیجه نمیده چون خون برگشته تو جای دیگه بدنت. ما میایم 20 دقیقه متمرکز خون رو تو این قسمت بازو نگه میداریم و انقدر به این بازو فشار میاریم، این خون اینجا، گردش خون اینجا نگه میداریم تا این عضله هی غذا بخوره، هی رشد بکنه. میبینی این خیلی علمیه. درسته. دقیقا ذهنم همینطوریه. شما باید ست بندی کنی، یعنی باید بگی آقا من امروز مثلا 5 تا ست 20 دقیقه‌ای میخوام تمرین ذهن بکنم. حالا این تمرین ذهنت میتونه فکر کردن باشه، میتونه آموزش دیدن باشه. درست. فکر میکنی که خودت چیزی رو به دست بیاری، یا راه حل، یا تکنیک، یا هر چیزی، یا یک مشکلی داری حل میکنی، یا میتونه آموزش دیدن باشه، یعنی حالا دیگران دارن به تو یه فکری رو میدن، یه دانشی رو دارن به تو میدن، تو داری از بیرون جذب میکنی. اگر شما این قانون ست بندی فکر کردن رو رعایت بکنی دیگه دچار نشخوار فکری هم نمیشی. درست. نشخوار فکری چه موقع اتفاق میفته؟ وقتی که شما بدون برنامه‌ریزی داری به یک مشکلی فکر میکنی. درست. یعنی هی فکر میاد بالا تو ذهنت میچرخه میره پایین، دوباره یه فکر دیگه میاد بالا میچرخه میره پایین. وقتی شما داری نشخوار فکری میکنی بیشترین تردد فکر رو تو اون تایم شبانه روزت داری.
گفتم میانگین 800,000 فکر از ذهن انسان عبور میکنه. بعضی از ساعتها اینا تردداش کم میشن، بعضی از ساعتها ترددشون خیلی زیاد میشن. یکی از ساعتهایی که ترددش خیلی زیاده قبل از خوابه، وقتی که شما میرید توی رخت خوابت، درست. یعنی دیوونه میشی دیگه. یه لحظه تمرکز کن، این سری ویژ ویژ کردن، رد شدن این فکرها رو میشنوی. قبل از خواب دچار مشکل فکری میشی. به خاطر اینه که میگن قبل از خواب کتاب بخون، موقع خواب موسیقی آرامبخش گوش کن، موسیقی که هدفمند باشه. حالا موسیقی ها هر کدوم یه هدفی دارن، بر اساس اون پرده موسیقی هایی که دارن و اون حسین جان چی بود اسمش؟ ما یه لحظه نوتی که میاد توی موسیقی هرتزه، فرکانس کلمه شدم نمیومد. خب بر اساس فرکانسی که موسیقی ها دارن درمانگر هم هستن، آرامش بخش هم هستن، تمرکز هم بهت میدن. درست. حالا نه اینکه بگم شما اینقدر تخصصی برو موسیقی گوش بده، من دارم بهت میگم که اینو بدونی، فقط همین، نه اینکه بری انجامش بدی. زورم نزن برای انجام دادنش، بذار خودش بیاد. شما فقط بهش فکر کن، شما فقط بدونی همچین چیزی هم هست، همین کفایت میکنه. فراموشش نکن که همچین چیزی هست. پس همه آدما اینجوری همه اینجوری هم. ببین کلا شما ایده میگیری، آموزش میبینی، یه برنامه ریزی برای خودت میکنی، یه هدفی رو میذاری، هر کاری که میخوای بکنی مصداقش میشه کاشتن بذر توی خاک. شما باید این فرایند کشاورزی کردن رو بلد باشی. کل زندگی ما کشاورزیه، کاشت برداشت. میکاریم برمیداریم. گندم ز گندم گر بروید، جو ز جو. هر چی بکاری همونو برمیداری. چی داری میکاری حالا؟ اون چیزی که کاشتی رو فرایند برداشتش هم بلدی، فرایند نگهداریش و باربر کردنش هم بلدی، اینا رو یاد بگیر. حالا کشاورز یکی از خصوصیات و مهارت‌هایی که خیلی تخصصی بلده صبره. یعنی بعض رو میکاره، منتظر میمونه، به موقع آب میده، به موقع کود میده، وای میسته تا این جوونه بزنه. نمیره بالا سر گیاه با بیل بزنه تو سرش بگه تو چرا رشد نمی‌کنی. فرایند رشد رو میشناسه. اگر شما 2 هفته قبل از جوونه زدن بکشی عقب، تموم شد رفت. دیگه به شما حاصلی نمیده اون مزرعت. پس تا لحظه آخر باید صبوری بکنی. آفت بهش نزنه، به موقع رشد بکنه، همه اتفاقات خوب براش بیفته. حالا شما میگی آقا من میخوام ذهنمو درست بکنم، بعد انتظار داری فردا شب درست بشه. شما میگی که من میخوام کسب و کارم رو رونق بدم، انتظار داری که فردا این اتفاق بیفته. میخوای مشتریات زیاد بشن، شنیدی این اینستاگرام خیلی بهت کمک میکنه، پیج تو میزنی، هفته بعد میای پیام میذاری میگی که چرا من مشتری نمیگیرم، چرا من فالوور نمیگیرم. من به شما توصیه میکنم اگر میخواید کلا تو زندگیت موفق بشی، 6 ماه بلند شو برو توی آبادی، که بخوای یه شب لاغر شی. مگه شما یه شبه زندگی تو خراب کردی که بخوای یه شبه بسازی؟ مگه شما سلامتی تو یه شبه از دست دادی که بخوای یه شبه برش گردونی سر جاش؟
نه اگه من الان مشکل کبد دارم، کلیه دارم یا اعصابم خرابه، به خاطر اینه که 15 سال یک رفتار اشتباهی رو انجام دادم. دیگه حداقل نصفش باید یه رفتار درستی انجام بدم که بازخوردی داشته باشم. پس اینجا میشه صبر. برمیگردیم به چی؟ راز، اولین و مهمترین راز کاسبی، ماندگار بودن. بمون، یه جا بمون. شما لیوان یه بار مصرف بردار، توش آب بریز، برو کنار خیابون بفروش. حاضر این کارو بکنی؟ پول میده بهت به نظر اگه این کارو بکنی؟ نه. خیلی اصلا نمیکنه کسی این کارو. انگشت شمار آدمی اصلا این کارو بکنه. ولی من بهت نشون میدم آدم‌هایی با همین کار میلیاردر شدن، با همین آب فروشی. چرا؟ چون طرف 10 سال اونجا وایساد آب فروخت. استاد منم الان 19 سال موندم تو خیاطی. خب حالا اینجا بازی شطرنج شروع میشه. نگفتم همش صبره که همش ماندگاریه، که گفتم شما باید کشاورزی کردن رو هم بلد باشی، چه کودی بدی، چه موقع آب بدی و خیلی کارهای دیگر، چه موقع سمپاشی بکنی، همه اینا رو باید بدونی. شما نمیتونی بذر رو برداری بریزی تو خاک که، نه، باید ببینی اون خاک چه حاصلی به شما میده، چه بذری مناسب اون خاکه. اینا رو باید بررسی کرده باشی. خب شما 19 سال وایسادی آب فروختی، حالا تولید کردی، لباس تولید کردی، بعد ببینید باگ کارت کجا بوده. شاید تو این 19 سال 6 ماه سر این کوچه بودی، 6 ماه سر اون کوچه بودی، 2 سال رفته سر اون یکی خیابون، بعد یه ماه آب ساده فروختی، یه ماه آب طعمدار فروختی، بعد تو این ماه بعد یه هفتهش نبودی، دوباره 2 هفته بودی. دقیقاً این اشتباهی که دوباره اتفاق میفته. توهمات ذهنی. ما فکر میکنیم کار درست رو انجام دادیم، در صورتی که یک کارشناس اگه بیاد ما رو نگاه بکنه 100 تا ایراد ما میگیره. اصلا کارشناس رو ولش کن، شما یه دوربین بذار 24 ساعت تو فیلم برداری بکنه، ببینم جرئت میکنی بری اون فیلم خودت رو نگاه کنی؟ 2 ساعتش نگاه کنی خاموش میکنی، میگی من این بودم نمیدونستم. اشتباهی که الان داره رخ میده، تماس میگیرن، سوال من میپرسم تعیین ساعت مشاوره داریم ما اینجا دیگه، یعنی بدون تعیین ساعت مشاوره ما سعی میکنیم کسی رو ثبت نام نکنیم، چون میدونیم که آقا تجربه ثابت کرده اکثریت کلاسشون رو اشتباه انتخاب میکنن. حالا در مشاوره تعیین ساعت چه اتفاقی میفته؟ شما چند سال خیاطی؟ 20 سال، 10 سال، 15 سال. آقا میانگین میگیریم، همون 10 ساله میگیریم روندش میکنیم. چند تا لباس دوختی تا حالا؟ نمیدونم. مگه میشه؟ کاسبی که نمیدونه چیکار کرده، چقدر پول در آورده، چند تا لباس دوخته، اصلا نداریم. حالا به اصرار میگم شما حدود بگو. 50 تا دوختم تو 10 سال. آها دیدی؟ برآیندش اینجا داره در میاد. به صورت میانگین هر خیاط روزی 1 عدد مثلا مانتو رو میتونه بدوزه، مدل متوسط، نه شلوغ نه خلوت. کسی که کاسبه هر روز کاسبه، یه روز در میون کاسب نیست، هفته 2 روز کاسب نیست. اگه ورزش میکنی هر روز باید بری باشگاه، یا هفته 3 روز توی تایم مشخصی باید بری. نمیتونی دارو میخوری باید سر ساعت بخوری. ما یه سری چیزا رو متاسفانه سلیقه‌ای کردیم. روزی یه دونه لباس میتونه بدوزه، 50 تاش میشه چقدر؟ 50 روز. تو 50 روز ما میگیم 8 تا جمعه داریم، جمعه مال خودت. 2 ماه. پنجشنبه هم مال خودت، خوبه؟ هفته‌ای باید 5 تا لباس بدوزی دیگه. میشه 10 هفته.
10 هفته میشه چقدر؟ 2 ماه و نیم. 10 سال از کجا آوردی؟ حالا باید بشینیم شما رو آنالیز بکنیم. 19 سال کار کردیم. دقیقاً در بیاریم ازش اگه شما بیشتر از 2 سال نبودی؟ میتونی تحمل کنی؟ آمارشو باید در بیاریم. الگوریتمشو میچینیم، جدولشو میچینیم، پر میکنیم جدولو، میزان کارکرد شما در میاد. قبل سال 94 حالا من میام خوب اشتباه بودم. میکنم، شما دقت کن، با هر کی صحبت میکنی ورزشکاری؟ آره من 15 سال ورزشکارم. بابا تو کلا 18 سالته. از 3 سالگی یعنی تو ورزش میکردی؟ این اتفاق زیاد افتاده ها، من زیاد این حرفو شنیدم. بارها شده برگشتم گفتم بابا مگه تو چند سالته که داری میگی من انقدر تجربه کاری دارم؟ رزومه این چندین ساله به من میدی. نه ببین ماها دچار دروغ هایی میشیم که بهمون لذت میده، خوشحالمون میکنه. اینا رو واسه خودمون میسازیم، بعد باورش میکنیم، بعد جوری به دیگران میگیم که دیگران هم باور کنن. ذهن دچار یک توهم موفقیت میشه، میگه خب تو که الان به قله رسیدی، باریکلا. اون تو برات فشفشم روشن میکنه، دستم میزنه، سوتم میزنه برات، خب بوق پایان مسابقه رو میزنه، میگه باریکلا تو اول شدی. تو دو میدانی سوت شروع رو که میزنن برات 101% رو میذاره. 1%، 2%، 3% هم بیشتر از توانش سعی میکنه شروع بکنه. تو اون خط پایان اجازه نمیده انرژیش بیاد پایین، برای اینکه میخواد اول بشه. خط پایان رو رد میکنه چی میشه؟ دیدی چجوری میشن؟ اینجوری میشن دیگه، ول میکنه خودش. ترمز میده، یعنی یه جوری ترمز بتونه وایسه. حالا چرا؟ چون خط پایان رو رد کرد. مغز یهو میگه تمام شد، هدف رسیدی. ده متر جلوتر بود ذهنت میگفت تا اون 10 متر خاموش نمیشم من، چون اونجا باید رد شی تا اول بشی. حالا اینو شما هی 10 متر ببرید جلو، ذهنت داره 10 متر عقب‌تر محاسبه میکنه ها، چون زودتر میخواد از این سنگینیه، از این سختیه خلاص بشه. ذهنت داره 10 متر عقب‌تر رو محاسبه میکنه، تو هم داری کمکش میکنی. 2 سال کار کردتو میکنی 19 سال، 5 سال کار کردتو میکنی 19 سال، اصلا مفید 10 سال کار کردی، باز 9 سال اضافه داری. یکی مثل من میتونم ادعا بکنم که آقا من الان 29 ساله دارم کار میکنم. منی که این همه ادعا دارم چون روزی نداشتم 12 ساعت کار کنم. اکثریت روزهای زندگیمو بیشتر از 15 ساعت کار کردم. خیاطان 9 صبح 8 صبح شروع میکنن تا ساعت 9 شب. هفته ای هم 2 بار شب کار وای میستن. خط تولید نیروی کار کمه، باید وایس کار جمع کنی. شما میایم ببینیم معمولا ماها تو 2 روز به اندازه 3 روز کار میکنیم. اینم حساب نکنم من تو این 29 سال 20 سال کار مفید داشتم. میتونم بگم 20 سال کار کردم. تازه منی که اصلا تعطیل نکردم کارمو. همین الان آقای جوادی ساعت 9 صبح من اینجام. شبا ساعت چند میریم؟ زود بریم 10. زود بریم 10 میریم. ببین چند ساعت میشه. ما میانگین میگیریم 8 ساعت روز کاری. مشت 3 سانتی بروسلی چی میگه؟ رازش این بود. میگه آقا شما میخوایی مشت تاثیرگذار باشه؟ این جسمه. شما قراره بهش مشت بزنی. تا وقتی که جسم رو اینجا میبینی مشت شما کاری انجام نمیده. خب باید چیکار باید بکنیم؟ گفت جسم رو باید اینجا ببینی. مشتتو جوری بزن
که انگار 3 سان 4 سان 5 سان یه ذره جسمت عقب‌تره. ذهنتو برای اون ببند. وقتی زودتر میخوره به هدف تاثیرش خیلی بیشتره. درست. ببین الان چند تا نکته بهت گفتم. اینا رو باید بری دوباره نگاه بکنی، هی مرور بکنی، هی مرور بکنی. هی مغزت میگه بس فهمیدم، تو بگو نه. فکر میکنی فهمیدی، بدنت داغ حالیت نیست. من انقدر میگم که اشکت در بیاد. یعنی سینه خیز بری بگی به خدا فهمیدم، بلم کن. میگی نه، من وقتی میفهمم تو فهمیدی که حساب بانکیم پر شده باشه. چرا؟ معیار سنجش اونجاست. پول چرک کف دست نیست. پول یک ترازویه که میاد سنجش میکنه تمام رفتارهای شما رو. حتی رفتارهای عاطفیت با اطرافیان نزدیکت که اصلا پولی توش مراودت نمیشه، پولی توش رد و بدل نمیشه، ولی مثل فلانی دیروز به من زنگ زد گفت یه ماشین میخوام بخرم، طرف میگه 1 ساعت دیگه پول زدی برات ماشین نگه میدارم. گفت ناصر جان اگه این پول ندم ماشین خیلی ماشین خوبیه از دستم میره و من پولم فردا جور میشه. انقدر این رفتارهاش درست بوده تا اینجا، گفتم فقط شماره شبا بده من برات بزنم. چقدر میخوای؟ گفت 50 تومن. بسم الله. فرداش هم زد تو حسابم. دیدی؟ پس بالاخره یه بار مالی توش هست. یه جا گیر میکنی که یه نفر رات بندازه، یا اعتباری یا مالی. اعتباری که خیلی سنگین تره، چون اعتباری چند برابر پول کار برات انجام میده. خیلی چیزا رو شما پول نمیتونی به دست بیاری، با اعتبار به دست میاری. پس معیار سنجش اون پول است. تو دوره فرماندهی مغزم گفتم که اطرافیان جامعه و چجوری شما رو میسنجن، از یه سنی تا چه سنی چه سوالایی ازت میپرسن، از اون سن تا سن بعدی 4 سال چه سوالاتی از شما پرسیده میشه. به صورت ناخودآگاه شما باید به این سوالات جواب بدی. نمیتونی ساکت بشی، مگه که بری یه گوشه قایم بشی. از اون کنج خلوت خودت بیای بیرون، به معنای واقعی 4 دیواری ها، از تو اتاق خوابت بیای بیرون، اولین نفری که تو رو ببینه این سوال ازت میپرسه. برو خودتو اونجا حبس کن، برو تو انفرادی. اصلا ذهنت از تو میپرسه، حالا همون ذهنی که تنبلی میشه. چرا؟ ذهن تنبله ولی بیکاری هم دوست نداره. میگه آقا به من کار بده، فقط کار سنگین نده ولی کار بده. خوشم هم نمیاد همچین بیکار بشینم. به خاطر همین شروع میکنه چی؟ سوالاتی رو برای شما میتراشه که شما دچار نشخوار فکری کنه. نشخوار فکری یعنی یه کار راحت. ذهن داره وسطش بازی میکنه. این گشتن تو اکسپلور اینستاگرام. چند نفرن تو این اینستاگرام سرچ میکنن، ویدیو نگاه میکنن. اصلا خیلی کمن. خیلی کمن. نداریم اصلا. میره تو اکسپلور هر چی دید. این ذهن داره این کارو میکنه. داره هی از این طریق نشخوار فکری به تو میده. میترسه تو سرچ کنی. چون اگه سرچ کنی مغز یهو گفت میشه، میگه رو این تمرکز کن. مغز یهو آنپاس میکنه. این دوباره داره من کار میکشه. بذار برم این جوک نگاه کنه. ببرم این سمت یه چیز دیگه. بقیه رفتن سرچ کردن، به کجا رسیدن مگه؟ حالا گیریم پولدار شدی چی میشه مگه؟
پول مگه خوشبختی میاره؟ ول کن، اصلا توی مملکت کسی پولدار نمیشه. مثلا تو که شانس نداری. نه بابا، حالا اگه پول دارم بشی که بدبخت میشی. چرا؟ چون پول آدم رو کثیف میکنه. انقدر از اون جملات میبنده بهت به تو بلند شی بری فلان بلاگره که مثلا کلن منفیه رو بری اون رو دنبال کنی. در کسب و کار ذهنت بهت اجازه این کار نمیده. اگر با ذهنت بری جلو یه جورای احساسات خودتو درگیر کار کردی. اگر احساساتت وارد کار بشه شما مجبور میشی با کارت مادرانه برخورد کنی و اون کسب آقایون یک مربع رو تصور کن، توی اینو چند بخش کن، چند تا مربع کن. هر کدوم از این خونه ها رو بگو یکیش اجاره خونه، یکیش قسط، یکیش کار، یکیش چک، یکیش بچه، یکیش مثلا همسرم، یکیش لوازم خونه. اینا رو با مسائل مختلف پر کن. آقایون وقتی میخوام فکر کنم از خونه اول به خونه دوم بسته است. باید اینا حلش کنن برن سراغ بعدی. نمیتونن جفتشو با هم هندل بکنن. تمرکز میکنن روی یکی، میگن اگه این حل شد من میرم سراغ بعدی. یا حلش میکنن یا کلا رهاش میکنن، میذارنش کنار. هضم میشه اون. بعد میرن سراغ بعدی. ولی قالب ذهنی خانم ها یه دایره است. هیچ قفسه بندی هم توش نیست. توش آشوبه. آره، شما میتونی بچه، شوهر، پول، طلا، نمیدونم جاری، خواهر شوهر، نمیدونم انواع اقسام مشغله ذهنی تو میچینن توش. بعد اینا همشون با هم دیگه ربط دارن. حالا این مثلا به یکیش میزنی میره میخوره به 10 تا، چون اصلا چارچوب بندی نداره. تو کسب و کارت اگه داری اینجوری فکر میکنی یعنی دچار نشخوار فکری شدی. تو کار باید اصطلاحاً خط فکریت مردانه باشه. مردانه به معنای جنسیت نیست، به معنای قالب فکری دارم میگم. هدفمند بودن، نتیجه گرا بودن. باید استپ استپ اینا رو حل کنی بری جلو به روش کالباسی. تو لایوا توضیح دادم دیگه که نازی ها چطوری اون کویر رو رد کردن به روش بشکه به بشکه که بعداً از این تز روش کالباسی گرفته شد که اسلایدهای کالباس رو که چجوری می‌بردن مشکلات رو همینجوری میکنن. پس شما باید بتونی بنویسی، باید بتونی تقسیم بندی بکنی، اشل بندی بکنی. وقتی این کار رو میکنی اصلا میبینی بابا کجا بودی، اصلا باید یه جای دیگه میبودی. چه اشتباه. بعد سر و سر زندگی ما پر از اینا. من الان قبل اصلا نذاشتم صحبت بکنی مشکلتو بگی. اون که مشکلم مشخصه همینه دیگه. نمیدونم، حالا من اول اومدم چون ما خبرگان بی‌مدرکیم دیگه، آدمایی مثل من آکادمیک نیستیم. ماها تو دانشگاه بازار تحصیل کردیم. یه خورده اون قضیه پیچشمونه رو داریم. میگه تو بگی من فرزاد رفتم بالا، شاه عبدالعظیم اومدم پایین. من واقعا این کار کردم. امامزاده داوود رفتم بالا، ایستگاه هفت توچال اومدم پایین. اون موقع کوهنورد بودم، یادش بخیر. چرا؟ چون این مسیر بارها ما رفتیم. من شروع کردی باگ کارتو فهمیدم.
گفتم بذار اول اینا رو بهت بگم، اول ایرادات رو ازت بگیریم که اینا نیاز به تمرین و تمرین و تمرین و تمرکز داره. و عذاب وجدان نگیم اگه نمیتونی انجامش بدی. عذاب وجدان سمه برات. همه ماها خیلی کارها هست که نمیتونیم انجامشون بدیم. اگر رو خودت عذاب وجدان بذاری احساس گناه میکنی. احساس گناه نابودت میکنه. شما باید بگی آقا من امروز به سهم امروزم و فقط برای امروزم کدوم یکی از این موارد رو میتونم رعایت بکنم. یه دونه یا دوتاش کافی. بعد این یه دونه دوتا رو 7 روز ادامه بده. بعد برو سراغ یه دونه دوتای بعدی. وقتی میری سراغ دوتای بعدی، دوتای اولی ملکه ذهنت شده. دیگه نیاز نیست بهش فکر بکنی. به صورت غریزی ناخودآگاه دیگه رعایتشون میکنی. یه دفعه به خودت میای میبینی در طول سال 700-800 تا رفتار درست داری. شاید گفتنش راحته ولی پدر آدمو در میاره انجام دادنش. اگه راحت نبود که 95% دنیا دست 5% نبود که. کل دنیا رو 5% دارن میچرخونن. یعنی اگه 5% نباشن 95% به فنا میرن. نابود میشن. اصلا بشریت نابود میشه. حالا این اصطلاح منه، اون برایند منه. خیلی هم منفی ممکنه بیاره آقا نه اینجوری نیست که شما داری میگی. اینا بحث یه خود فلسفی طوره که اصلا فقط نظر شخصی توش غالبه. و چون نظر من اینا درسته ولی برای خود من درسته نه برای شما. شما باید بگردی درستای خودت پیدا بکنی. خب یه خود بیشتر رو ببینم. خب ورشکست شدی، افسردگی گرفتی چون احساس گناه کردی، چون گفتی من نمیتونم، چرا نتونستم. خب این فرایند منم طی کردم. من سال 81 11 کله چرخ، حالا بماند که شریکم شبونه کارگاه رو خالی کرد، همه رو بار کرد، بعدش رفت. من صبح اومدم کارگاه دیدم هیچی نیست، با هیچی مواجه شدم. ورودی کار من زیر زمین بود، یه باره 10 تا پله می‌خورد میرفت زیر زمین. موزیدوزی اکثرا زیر زمین بودم. یه راهرو بود به پهنای مثلا 1.5 متر. بعد میرفتی تو محوطه باز میشد کارگاه. یکی همه چرخکارام دیگه رفته بود، چیزی نداشتم دیگه. یکی از دوستام، یعنی چرخکارم که تبدیل به دوستم شده بود، پیشم مونده بود که میشستیم اونجا تو هیچی میشستیم حرف میزدیم. یه چند روز میومد اونجا میرفت. بیکارم شده بود بنده خدا، پیش من کار میکرد. بعد زور شد گفت آقا ناصر من برم خونه ناهار بخورم بیام. تا خونه‌شونم پیاده حدود 20 دقیقه نیم ساعت راه بود با ماشین. بعد گفتم باشه برو بخور بیا. بعد من دستم گوشه بودم پشتم، قدم میزدم تو این راهروه، نه به طول، به عرض میرفتم اونور، پامو میزدم به دیوار، برمیگشتم اینور پامو میزدم به دیوار، دوباره برمیگشتم اونور پامو میزدم به دیوار، فکر میکردم. بعد اسمش مرتضی بود، الانم انگلیس زندگی میکنه. گفتم من برم نهار بخورم بیام. بعد برگشت، گفتم صدام کرد ناصر جان. گفتم جانم مرتضی نرفتی؟ گفت داداش من 1.5 ساعت پیش رفتم اومدم. من 1.5 ساعت پیش رفتم نهارمو خوردم، یه چرتم زدم اومدم. چیشیه نرفتی؟ نفهمیدم. 1 ساعت داشتم یه تیکه 1.5 متر لغت میزدم. انقدر قفل شده بودم. فقط داشتم به این فکر میکردم چرا اینجوری شد؟ چرا فلان این کاری کرد؟
چرا فلانی اون کاری کرد؟ بخش اول سوال دو قسمت داره. چرا؟ چگونه؟ تو چراش گیر کردم. به چگونه نمیرسیدم وگرنه 1.5 ساعت لغت نمیزدم به دیوار. چگونهش میشه که حالا چطوری جبرانش کنم؟ چیکار کنم دیگه این اتفاق نیفته؟ چطوری درس عبرت بگیرم؟ چطوری این تجربه استفاده مثبت بکنم؟ چجوری از این اتفاق بعد یک موقعیت بسازم؟ و دقیقا تو همون دوران کتاب به سوی کامیابی آنتونی رابینز خیلی به من کمک کرد. تو اون بره خیلی از جواب سوالات من به من داد. پس هر مشکلی برات پیش میاد سعی کن 2 قسمتیش کنی. اول چرا، بعد چگونه. 1/3 از وقت و انرژی تو بذار برای چرا، 2 قسمت دیگه شو بذار، یعنی 2/3 رو بذار برای چگونه. جواب چگونه رو پیدا کن. درست. همه اینه که دارم بهت میگم مثل رژیم غذاییه. سخته. به خدا که سخته. مگه شما تو خیابون نگاه کن، مگه اینکه ژنتیک طرف لاغر باشه، مگه هر کی رو نگاه می‌کنی انگار شکم داره انگار پهلو داره. اینا همه خب آدرس سوء تغذیه است دیگه. خیلی سخته واقعا. رژیم غذایی سالم خیلی سخته، چون شما به کم خوردن که نباید انجام بدی، باید درست غذا بخوری. کدوممون درست غذا می‌خوره؟ استاد من چیزای شیرین خیلی میخوردم. اون ورکشاپ شما که شرکت کردم بعدن گفتین که مغز ما به ما میگه، ذهن ما میگه که چیزای شیرین دنبالش بخور. از اون موقع شیرینیجاتم خیلی کمتر شده. آقا من مدرس خیاطی ام. مدرس چی ام الان؟ خودم بلا تکلیف تراپیستی میکنم، رژیم غذایی میدیم، بعد مشاوره کسب میکنیم. ببین این بازخورد بازاره، میدونی این نتیجه بازاره، این نتیجه زندگی کردن در بازاره.